شروع میکنیم با هم دیگه. Everybody, this is William Amzalaگ and I want to welcome you in our 5th episode of Jeunesse Longevity TV. امزلاگ هستم و شما رو خوش آمد میگم به شما بابت در واقع مشاهده 5مین اپیزود از اپیزودهای سری جنریشن یانگ و حالا بحث محصولات جنس و لانجویتی. Jeunesse, we are redefining youth. Reserve, resveratrol. Those two names seems almost identical. خب کلمه ریزرو و کلمه رزراترول، این دو تا کلمه‌ای که توی تصویر می‌بینید اینجا نوشته شده و دو تا کلمه‌ای که میگه نسبتاً شبیه هستن و در واقع این شباهت بی دلیل نیست. ریزرو محصول جنس هست، رزراترول یک عنصری هست که جزء محصولات جنس نیست، یعنی جنس رو تولید نکرده، بیرون وجود داره و در واقع نام ریزرو محصول جنس به این دلیل گذاشته شده که توی این محصول مقادیر زیادی رزراترول هست و رزراترول یک در واقع ماده بسیار یک عنصر بسیار معجزه‌گر هست. مقالات بسیار زیادی توی دنیا راجع به این نوشته شده که دوستان باز هم دعوتتون میکنم به اینکه حتما یه موقعی تو زمان آزادتون سرچ بکنید و راجع به مثلا کلمه رزراترول اطلاعاتی رو کسب بکنید، ببینید چه مقالاتی که توی دنیا در این مورد در واقع کشف نشده و نوشته نشده و چه توضیحات جالبی، چه اتفاقاتی که توی دنیا داره نمیفته صرفاً به خاطر تحقیقاتی که روی این محصول دارن انجام میدن، روی این رزراترول. And this is of course intentional. Reserve is a Jeunesse product and resveratrol is one of the major ingredients, but it is not the only one. پس رزراترول عنصری هست که یکی از محتویات داخل ریزرو هست، ولی تنها چیزی نیست که اونجا وجود داره، چیزهای دیگه هم ما تو ریزرو داریم. In fact, there are 8 other major active ingredients. 8 مورد دیگه هم تو ریزرو وجود داره. برای ریزرو، محصول ریزرو که محصول بسیار مهمی است، محصول پرفروش‌ترین محصول جنس هست. بیشتر از 1 میلیارد بسته از این بسته‌های ریزرو در واقع فروخته شده و 1 میلیارد بسته، تو هر بسته هم 30 تا ساشه هست، میشه 30 میلیارد ساشه. یعنی 30 میلیارد از این ساشه ها در واقع توی دنیا فروخته شده و استفاده شده. یعنی به ازای هر نفر شاید 4-5 تا، حالا جمعیت دنیا رو 7 میلیارد 8 میلیارد حساب بکنیم، 4-5 تا دونه از اینها به ازای هر نفر روی کره زمین تا حالا فروخته شده یا استفاده شده به هر حال و این محصول رو باید کامل بشناسیم. توی این محصول یک رزراترول وجود داره و مورد دومی که توی این محصول ما داریم 8 تا چیز دیگه هم هست که این 8 تا مثلا بسیار مهم هستن. برای راجع به ریزرو این که بدونیم اولا چی هست، این اطلاعات میتونه خیلی کمک کنه. Cherry, گیلاس، آلوویرا، granite, پامیگرانت، انار، green tea, چای سبز، blueberry. دوستان بلوبری زیاد حالا معنی زغالخته نمیشه توی فارسی، ولی با توجه به تصویر من این ورین خارج از ایران اینو زیاد دادم، ولی حالا به هر حال تصویر رو دارید، اگه اسمش همون زغالخته میذارید، چیزی که ترجمه شده توی فارسی که اوکی، اگه نه بلوبری. Grape seeds و دونه‌های انگور، اون چیزایی که توی این انگور، وسط انگور دید بعضی از انگورا دونه دارن بعضی بیدونه هستن، اون دونه‌ای که توی انگور هست. آسایی یک محصول، یک میوه برزیلی هست و این میوه داره آنتی‌اکسیدان خیلی بالا هست، خیلی هم معروفه و این میوه هم آسایی توی این وجود داره. grape juice. و گریپ جوس که میشه آب در واقع انگور. Why all these exotic ingredients? میگه چرا این محصولات عجیب غریب، انار، نمیدونم گیلاس، آلوویرا، دونه انگور، چرا این مواد عجیب غریب توی این محصول باید باشه؟ چرا ما اینا رو انتخاب کردیم؟ Mainly because they are strong antioxidants. دلیل اصلی این که اینها انتخاب شدن به خاطر اینکه اینها آنتی اکسیدان های قوی هستند. So antioxidant means against oxidation. antioxidant آنتی یعنی مخالف، میگه آنتی اکسیدان یعنی مخالف اکسیدیشن، اکسیداسیون خیلی ساده، یعنی زنگ زدگی یک معنای جنرالش رو در نظر بگیرید، معنای عامه‌ش رو در نظر بگیرید، همه چیز میتونه زنگ بزنه،
فقط آهن نیست که زنگ میزنه. شما آهن رو دیدید زنگ میزنه، ولی سیب رو آیا دیدیم که زنگ میزنه؟ بله، سیب هم وقتی از وسط ببرید بذارید توی محیط، بعد از چند ساعت قهوه‌ای میشه و اون زنگ زدگی سیب تعریف میشه. همینطور اندام‌های بدن مثل دی ان ای ما، سلول‌های ما، اونها هم زنگ میزنن و دلیل همه این زنگ زدن‌ها یه چیز بیشتر نیست، وجود اکسیژنه. هر جا اکسیژن باشه، اکسیژن ترکیب میشه با اون ماده و این ترکیب اسمش هست اکسیداسیون یا همون زنگ زدگی. So what means oxidation? It is what's happening when we cut an apple and leave it exposed to the air. The apple becomes brown. We call it oxidation, exactly like a piece of metal which will become rusty when exposed to the air. دقیقاً توضیحی خدمتتون دادم و اینجا گفتم. This is a chemical reaction which happens each time that oxygen is involved. این یک پروسه شیمیایی هست، chemical reaction، هر زمانی که در واقع بحث اون متال یا اون فلز ما بغل اکسیژن میذاریم. And oxygen is involved everywhere in our body. و اکسیژن همه جا هست، تو بدن ما هم هست. It will oxidize everything, including our DNA. و این اکسیژن همه چیز رو اکسید خواهد کرد، مثل از جمله دی ان ای ما. Fortunately, we have in-house antioxidants which are designed to counteract the destructive action of oxygen. و میگه ما توی بدنمون آنتی اکسیدان داریم. آنتی اکسیدان کلا داخل بدن ما وجود داره و تولید میشه و این هست که این ضررهای اکسیداسیون رو مثل تصویری که دیدید، ضررهای اکسیداسیون رو بیاد و باهاش مقابله بکنه و نذاره این اتفاق بیفته. But this is not enough to cover all the damage done by oxidation. ولی اونا کافی نیستن که کلیه ضررهایی که اکسیژن یا اکسیداسیون داره تو بدن ما ایجاد میکنه رو بتونن پوشش بدن. This is why our body use extra antioxidant coming from our food, and especially the ones coming from colored fruits like blueberry, acai. و برای همینه که بدن ما نیاز داره به آنتی اکسیدان از خارج بیاد، یعنی ما کمبودشو داریم، بیشتر نیاز داریم. و خب اینو چجوری میتونیم جبران کنیم؟ زمانی که از غذاهای بیرون استفاده میکنیم. غذاهای بیرون منظور غذای یعنی از غذا استفاده میکنیم کلا، و این غذاها بیشتر شامل میوه‌هایی هست که در واقع رنگ‌های، حالا جیغ اسمشو بذاریم، رنگایی که میبینید این رنگ‌ها رو دارن یا پوسته رنگی دارن در واقع. و خدمتتون عرض کنم که انواع اقسام میوه‌هاش هم توی تصویر دارید میبینید، بازم اسمشو داره میگه بلوبریز، آسایی، cherries and red grapes. انگور قرمز. Those antioxidants are located on the skin of the fruit. و میگه اون آنتی اکسیدانی که روش صحبت می‌کنیم توی پوست این میوه ها قرار داره و دلیل اینکه اون میوه ها درونش سالم میمونه به خاطر اینکه اون پوست مراقبشه. به خاطر همین سیب از وسط نصف می‌کنید شما، اون درون حالا زنگ میزنه ولی قبلا زنگ نمیزد چون پوست مراقب بود برای اون آنتی اکسیدان. خاصیت آنتی اکسیدان توی پوست اون میوه هست و این میوه‌هایی هم که اینجا اسپورت این آنتی اکسیدان‌ها توی پوستشونه. And they are originally designed to protect the fruits against oxidation. و اصلا این پوست طراحی شده توسط طبیعت برای اینکه از داخل اون میوه محافظت کنه در مقابل اثرات اکسیداسیون. Reserve has an excellent combination of antioxidants, especially for repairing DNA damage. و ریزرو یک ترکیب فوق‌العاده خاص از این میوه‌های آنتی اکسیدانی داره، خصوصا که این ترکیب هدفش این بوده که ترمیم دی ان ای انجام بده. But for repairing DNA, reserve must reach DNA. اما برای اینکه بتونه ریزرو دی ان ای ما رو ترمیم کنه، چون هدف از ریزرو اینه که دی ان ای ترمیم بشه، یعنی جوری این میوه ها و ترکیب ها رو گذاشتن اونجا و مواد رو که این هدف اصلیش ترمیم دی ان ای باشه. حالا میخواد دی ان ای رو ترمیم کنه. دی ان ای دوستان درون سلول هست دیگه. شما سلول رو یا فضای سلول رو حساب بکنید، فضای داخلیش C2+ هست، همینطوری که اینجا توی تصویر می‌بینید نوشته inside of cell، درون سلول C2+، و این پوسته در واقع این ممبرین یا همون غشای سلولی هست که حالا تیکه‌شو گذاشته. فرض کنید این یه دایره اینجوری میشه و این سلول هست، اینم محوطه داخل سلول هست، اینم غشای سلولی هست. خب این دی ان ای باید وارد بشه، یعنی ببخشید ریزرو باید وارد این سلول بشه تا بره سراغ دی ان ای که بتونه دی ان ای رو ترمیم بکنه.
And the biggest obstacle is crossing the cell's membrane. Very few ingredients are able to do so. و چالش بزرگ توی این پروسه اینه که از این پوسته رد بشه. ریزرو باید از این غشای سلولی رد بشه تا بتونه در واقع برسه به دی ان ای و میگه که این یک چالش خیلی بزرگ است که خیلی خیلی نادر هستن چیزهایی که میتونن، محتویاتی که میتونن یا موادی که میتونن از این غشا رد بشن. It has been proven that reserve has the ability to cross the cell's membrane. این ثابت شده که ریزرو این توانایی رو داره که از این ممبرین یا از این غشای سلولی رد بشه. The CAP-E test measures the antioxidant potential of a natural product. یه تستی وجود داره به نام CAP-E test. CAP-E test اگه دقت بکنید مخفف cell based antioxidant protection in erythrocyte. erythrocyte یعنی همون بحث گلوبول قرمز و اینها. و خدمتتون عرض کنم که این CAP-E که اینجا می‌بینید مخفف این هست. و اینکه یه تستی توی دنیا وجود داره و این تست خیلی خیلی حساس، گرون و آزمایشگاه خاصی دنیا انجام میدن. میتونید سرچ بکنید، خصوصا اون شرکتی که تست CAP-E رو از محصول ژنس تهیه کرده در واقع میتونید NIS هست، حالا دوستش میتونید روی سایت ژنس محصول ریزرو رو که میبینید اونجا فایل PDF داره که آزمایش CAP-E تست یعنی گزارش CAP-E تست ژنس ریزرو ژنس گذاشته اونجا و شما میتونید مراجعه بکنید، حتی توی اینترنت بزنید ریزرو CAP-E تست و شما میتونید سایت اون لابراتوار معروف رو اینو میاره براتون که تو اون سایت محصول ژنس رو گذاشته با نام خود ژنس، با آرم ژنس و این گزارش رو گذاشته. یعنی فوق العاده این گزارش معتبر هست و یکی از من تحقیقی راجع به خود اون لابراتوار کردم دیدم که از معدود لابراتوارهای دنیا هست که اصلا این امکاناتو داره که بتونه همچین تست رو انجام بده. چون حتی تستش هم مطالعه کردم، تست بسیار سختی است. به شکل لایو این تست برگزار میشه و یه جورایی انگار میشمرن این چند تا مثلا آنتی اکسیدان وارد از غشای سلول رد شده. یعنی یه چیز خیلی جالبی هست برای کسی که علاقه‌مند باشن. واقعا پیشنهاد می‌کنم برید و خدمتتون عرض کنم اینو سرچ بکنید و ببینید. اما خدمتتون عرض کنم که این تستی که اینجا میتونید حالا گزارشش هست میتونید ببینید و مخفف cell based antioxidant protection این هست و این تست در واقع نشون میده که یک آنتی اکسیدان چقدر آنتی اکسیدانه. خیلی ساده که ادعا میکنه و من یه محصولی ساختم که این خاصیت ترمیم دی ان ای داره به عنوان یک آنتی اکسیدان و حالا میخواد ارائه بده. خب این باید تست بشه که چقدر این میتونه از غشای سلول رد بشه، چقدر میتونه برسه به دی ان ای و چقدر تاثیر حمایتی داره از در واقع سلول و دی ان ای و این خیلی مهمه. خب این کی باید تست کنه؟ کی باید عددش چیه؟ معیارش چیه؟ و این تست CAP-E در واقع تستی است که برای آنتی اکسیدان ها استفاده میشه و ژنس این تست رو محصول ریزرو ژنس این تست رو انجام داده و نتیجه It is designed to find out if those antioxidants can penetrate and protect cells from oxidative damage. این آزمون جوری طراحی شده که بتونن بفهمن آنتی اکسیدان چقدر میتونه بره داخل سلول و چقدر میتونه محافظت بکنه از دی ان ای. Reserve has obtained a remarkable CAP or CAP-E score of 37.1 units per cubic centimeter. ریزرو یک عدد فوق‌العاده و قابل توجه و استثنایی تو این زمینه کسب کرده. تو این آزمون پایین دارید می‌بینید CAP-E score، عدد CAP-Eش 37.1 یونیت، 37.1 واحد در هر CC همون کیوبیک سانتی و سانتی متر مکعب و یعنی در هر سانتی متر مکعب حالا این واحد علمیش هست 37.1 واحد. از اون حالا فرض می‌کنیم که آنتی اکسیدان ها، دونه‌های آنتی اکسیدان میتونن از 1 سانتی متر مکعب رد بشن. حالا من خیلی ساده اینو دارم میگم، زیاد تخصصی ندارم، ولی چیزی که دارن میگن اینه که عددی که ریزرو محصول ژنس تو این آزمون کسب کرده یه همچین عدد. یعنی اگه آنتی اکسیدانی توی دنیا هست که میگن یه آنتی اکسیدان قویه فلانه، باید عدد CAP-E شو ببینیم چون معیار آنتی اکسیدان های دنیا عدد CAP-E شون هست. Which is by far above standard. و میگه این عدد خیلی خیلی بالاتر از استاندارد جهانیه. You understand now why reserve is repairing DNA damage. میگه حالا متوجه میشید که چرا ریزرو صدمات
روی دی ان ای رو، صدماتی که به دی ان ای وارد میشه رو در واقع ازش مراقبت میکنه و ترمیم میکنه، اون صدمات رو ترمیم میکنه. But this is not the only feature. ولی این تنها ویژگی ریزرو نیست. ریزرو کارهای دیگه هم انجام میده. پس یکی از ویژگی‌های ریزرو اینه که به عنوان یک آنتی اکسیدان ترمیم دی ان ای انجام میده و به عنوان یک آنتی اکسیدان عدد جهانیش 37.1 هست که یک عدد فوق العاده بالاست. Reserve is improving our longevity, and I will show you how. ریزرو لانجویتی ما رو بهتر میکنه. لانجویتی یعنی طول عمر. ریزرو کمک میکنه به اینکه طول عمر بیشتری داشته باشیم و میگه براتون توضیح میدم چگونه این کار رو میکنه. Do you know that if we eat less, we can live longer? آیا میدونستید که اگه ما کمتر غذا بخوریم طول عمر بیشتری داریم؟ If you eat 40% less in terms of calories, you may live 30% more. اگه ما 40% کمتر غذا بخوریم و منظور از کمتر غذا خوردن 40% کالری کمتری مصرف بکنیم، یعنی حالا هر غذایی که می‌خوریم می‌دونید یه کالری داره دیگه. اگه 40% کالری رو کم کنیم، مثلا شما فرض کنید صبحونه نهار شام می‌خورید، چیزایی که دارید می‌خورید رو بیاد روی کاغذ یه چند ساعتی وقت بذاریم اینو انجام بدیم اگه علاقه داریم. کالری اونها رو می‌تونید تو اینترنت در بیارید. مثلا اگه صبحونه ما 2 تا تخم مرغ می‌خوریم، یه چای می‌خوریم و یه تیکه نون و پنیر و فلان، اینا رو می‌تونید تو اینترنت در بیارید که مثلا هر تخم مرغ چقدر کالری داره، هر یه دونه چای چقدر کالری داره مثلا. حالا همینا رو که در آوردین شما میتونید اینو بنویسید و جمع بزنید که مجموع این کالری‌ها چقدر هست و حالا حساب بکنید چجوری میتونید کالری رو کمش بکنید. اگه 40% کمتر کالری مصرف بشه طول عمر ما 30% بیشتر میشه. یعنی فرض می‌کنیم اگه قراره مثلا میگم 100 سال عمر بکنیم 130 سال عمر می‌کنیم. فقط کافیه مقدار از کالریایی که مصرف می‌کنیم رو کم بکنیم. یا به جای مثلا طرف روزی یه ردبول میخوره خب کالری بالا داره، یا نوشابه زیاد میخوره کالری بالا داره، یا شیرینیجات زیاد میخوره کالری بالا داره. فکر کنید فقط رژیم غذاییشو عوض بکنه. ببینید آدم قراره نیست حتی کم بخوره یا خودشو اذیت بکنه، فقط کافیه استایل زندگیشو عوض بکنه. دیگه نوشابه نخوره. شما فکر کنید با همین روش بتونه 40% از اون ضایعاتی رو که داره وارد بدن میکنه کم بکنه بدون هیچ گونه سختی. 30% به عمر خودش اضافه میکنه و این همون چیزی است که ما تو ویدیو شماره 1 فکر میکنم از آقای امزلاگ شنیدیم که گفت این علم اینو ثابت کرده که لایف استایل ما چقدر میتونه تو طول عمر ما دخیل باشه. And this is a proven scientific test. و این یک بحث علمی بود. اینکه 40% شما کالریتون رو کم بکنید 30% طول عمرتون بالاتر میشه. میگه این یک فکت و یک حقیقت علمی هست. Scientific fact tested all over the world. Why does calorie restriction increase longevity? چرا کالری رو اگه کم بکنیم طول عمرمون بالا میشه؟ To understand why, let's go to the fascinating world of genetics. برای اینکه بفهمیم چرا بیاید وارد دنیای شگفت‌انگیز ژنتیک بشیم. You know, we have between 20 and 30,000 genes located in each of our 46 chromosomes. ما 46 تا کروموزوم داریم که رو هر کدوم از این کروموزوم‌ها بین 20 تا 30,000 ژن وجود داره. Those genes are holding the secret codes for manufacturing thousands of different proteins. اما رو اون ژن‌ها ما فرمول ساخت پروتئین‌های حیاتی رو داریم. اون ژن‌ها در واقع برای چی ان؟ برای اینکه این پروتئین‌هایی که بدن ما نیاز داره و راز ساختن اون پروتئین‌ها رو اینا دارن. That we need for growing, working, thinking. و این پروتئین‌ها ما برای چی نیاز داریم؟ برای رشد، برای کار کردن، فکر کردن و زنده ماندن. All genes are not activated at the same time. اما همه ژن‌های ما فکر کنید 20,000 ژن رو هر کروموزوم وجود داره. همه ژن‌های ما همیشه اکتیو نیستن. دوستان من فقط دارم ترجمه انجام میدم، پزشک نیستم. بنابراین اگه جایی به دلیل نداشتن تخصص به شکلی یه چیز رو عنوان کردم که اگه دوستان کسی هست که تخصص داره و اون زیاد دقیق نبود حتما در نظر بگیرید که صرفا هدف ما ترجمه خیلی ساده از این موضوع هست و به هیچ وجه معیار علمی نگیرید نوع صحبت منه، ولی من سعی میکنم دقیق اون چیزی که ایشون میگن بگم. ما تعداد زیادی از این حالا 20 تا 30 هزار ژنی که رو هر کروموزوم وجود داره اینا همشون
بیدار نیستن، اکتیو نیستن، چون ژن‌ها قرار پروتئین مثلا بسازن، ولی همشون همیشه اکتیو نیستن که در حال ساختن چیزی باشن. In fact, only 10% are working at the same time. فقط 10% اونا اکتیو هستن و دارن مثلا پروتئین تولید میکنن یا حالا هر فعالیتی که وظیفه‌شونه باید انجام بدن دارن انجام میدن. 90%شون دورمنت هستن، غیر اکتیو هستن، خواب هستن و فقط در زمانهایی که به اونها نیاز میشه اونا بیدار میشن. باید یه اتفاق بیفته که خبرشون کنید. دقیقاً تو ذهن من مشابه یک آتش نشانی است که همه جا آتش نشانی هست ولی آتش نشانی فعلا خوابن. اگه آتشی جایی شروع بشه زنگ میزنن و این صدا شروع میشه و اکتیو میشه و مثلا سریع خودشون میرسونن برای اینکه وظیفه‌شون انجام بدن. برای این خیلی از این ژن‌هایی که ما داریم 90%شون حکم اون آتش نشانیه رو دارن و شاید تو کل زندگی ما حتی اکتیو نشن هیچ وقت و اونجا وجود دارن، ولی زمانی که بدن نیاز پیدا بکنه بهشون، خطری ایجاد بشه یا حالا هر چیزی، اکتیو میشن و سریع میان وظیفه‌شون انجام میدن. این وضعیت اون ژن‌هایی هست که وجود داره. 10% اکتیون و 90% غیر اکتیون. The others are dormant and will wake up upon special needs. Some will stay dormant all our life. Yes, all our life, unless we are in danger. When our life is threatened, some genes called survival gene will suddenly wake up. وقتی که زندگی ما تهدید بشه، یه خطری باشه، یه سری ژن‌ها هستن به نام survival genes، یعنی ژن‌هایی که قرار ما رو نجات بدن، ژن‌های ناجی. اینها از خواب بیدار میشن سریع. Especially genes called sirtuin, which in turn به شکل خاص ژن‌هایی که اسمشون هست سیرتوئین و این سیرتوئین، ژن سیرتوئین، آنزیم یا پروتئین آنزیم هایی رو تولید میکنه به نام آنزیم سیرتوئین. will activate the production of specific protein enzymes called sirtuin enzymes. سیرتوئین انزایمز، آنزیم سیرتوئین توسط اون ژن سیرتوئین تولید میشه زمانی که خطری تو بدن هست. And guess what will happen? و حدس بزنید چه اتفاقی میفته؟ Those enzymes will boost all our function and system. اون آنزیم ها سریعاً تمامی فعالیت های بدن ما رو بوست میکنن. بوست یعنی توربو میکنن، یعنی سریعاً بهشون قدرت میدن و کمک رسانی میکنن، تقویت میکنن. Vascular, immune. شبکه گردش خونمون رو شامل این ارگان هایی که اینا بوست میکنن، یکی بحث کاردیوواسکولار یعنی سیستم عروقی بدن، brain system, lung, مغز، دایجستشن، even so on. تمامی حالا سیستم ها و ارگان های بدن، سیستم غذا، تنفس، مغز، همه رو بوست میکنن، یعنی سریع تقویت میکنن، بهشون میرسن، حالا یا هر چیزی. But the most interesting is that those enzymes will enhance the stability of the DNA. یکی از کارهایی که آنزیم انجام میدن استابیلیتی دی ان ای رو افزایش میدن. استابیلیتی یعنی دوام، یعنی موندگاری، یعنی اون چیزی که هست و خب تغییر نکنه خوبه دیگه، یعنی اون چیزی که هست باید بمونه و میگه که این آنزیم ها کمک میکنن به در واقع دی ان ای ما که استیبل باشه، پایدار باشه And suppress the formation of abnormal و خفه میکنن دی ان ای غیر نرمال تولید شدن رو. یعنی جلو این که دی ان ای غیر نرمال، ابنورمال یعنی غیر نرمال، غیر طبیعی، دی ان ای که مسئله دارن، ناقصن یا هر جوری که هستن، غیر از اون که سالم هستن، اون دی ان ای هایی که ابنورمال هستن و غیر سالم هستن رو نمیذاره تولید بشن، جلوشون رو میگیره، DNA. سرکوب میکنه. And this is good for و این عالیه برای طول عمر. longevity. Starving or eating 40% calorie less is considered as a threat. و اما 40% مصرف کمتر کالری به عنوان یک تهدید، به عنوان یک خطر توی بدن اعلام میشه. بنابراین یه سری ژن‌ها رو حالا باید فعال کنه و راز اینه، به همین سادگی چرا کمتر غذا خوردن یا دقیق‌تر علمی بگیم 40% کمتر کالری مصرف کردن باعث میشه طول عمر بیشتر بشه؟ به خاطر اینکه این به عنوان یک تهدید محسوب میشه. شما زمانی که غذا نمیخورید بدن اینو میفهمه، حس میکنه دیگه، اینو به عنوان یک تهدید
در زمینه سروایوال، در زمینه زنده موندن حسش میکنه و اینم هست که غذا نخورید میمیریم. ژن‌هایی که ناجی هستن از خواب بیدار میشن و اینها باعث میشن که سیرتوئین فعال بشه. سیرتوئین آنزیم سیرتوئین رو فعال میکنه. آنزیم سیرتوئین کلیه ارگان ها رو بوست میکنه، توربو میکنه. دی ان ای سالم فقط میذاره تولید بشه، جلوی دی ان ای مسئله داره میگیره و نتیجه این میشه که در واقع دی ان ای سالم بره جلو. قرار شد دی ان ای، یعنی اتفاقاتی که برای دی ان ای میفته و تخریب میشه یا دی ان ای ناقص تولید میشه، اینها باعث میشد که لانجویتی ما و طول عمر ما زیر سوال بره و حتی ریشه خیلی از مریضای خطرناک بود. بنابراین خیلی ساده دارید میبینید که 40% کالری کمتر مصرف کردن باعث میشه که بدن اینو به عنوان یک خطر، به عنوان یک تهدید حس بکنه، یه سری ژن‌ها آتش نشانی بیدار بشه، شروع بکنه به کار کردن و نتیجه همه اینا میشه که ما بدن سالمتری داشته باشیم و طول عمر بیشتری. And it will automatically activate sirtuin genes. This is why calorie restriction enhances longevity by protecting all our function. پس کمتر غذا خوردن داره کمک میکنه به ما، طول عمر رو بیشتر میکنه. به چه وسیله؟ به این وسیله که میره همه ارگان‌های بدن ما رو چکاپ میکنه، کمکشون میکنه، حمایت میکنه. But starving all your life is not fun. ولی خب شما نمیتونید که 40% کالری کمتر مصرف کنید یعنی که گرسنگی بکشید. حالا شما که نمیتونید برای اینکه طول عمر بیشتری داشته باشید همه زندگیتون رو گرسنگی بکشید. And not realistic for most of us. و این واقع گرایانه نیست برای خیلی از ماها که این کارو بکنیم. This is why scientists were looking for something that can mimic calorie restriction. و این انگیزه دانشمندان شد که دانشمندان برن یه فکری بکنن، یه کاری بکنن، ما بدون اینکه بخوایم غذا نخوریم و گرسنگی بکشیم تا این قضیه سیرتوئین تو بدن اوکی بشه، یه کاری بکنن که یه چیزی بیاد ادای اینو تو بدن در بیاره. یعنی بدن بدون اینکه بخواد گرسنگی بکشه، ما بدون اینکه بخوایم غذا نخوریم یا هر چیزی، بدن بیاد همون کاری رو بکنه که کالری ریستریکشن انجام میداد. کالری ریستریکشن یعنی مصرف پایین کالری. مصرف پایین کالری تو بدن ما اتفاقا خوب رقم میزد، ولی یه راه بیشتر بلد نبودیم برای اینکه مصرف کالری کم بشه، غذا نخوریم. خب هیچ کی دوست نداره غذا نخوره. دانشمندان تو این فکر رفتن که یه جوری دیگه اینو اوکی بکنن که همون اثر کم مصرف کردن کالری تو بدن رو ایجاد بکنه و در نتیجه سیرتوئین فعال بشه. یعنی بدن فکر کنه خطره و شروع بکنه به درست‌تر کار کردن، بیشتر کار کردن. Without having to starve. They found it in red wine. اونها پیدا کردن جواب رو. اون توی واین قرمز بود، توی شراب قرمز بود. Red wine contains polyphenols. پلیفینول چیزی هست که توی رد واین هست، پلیفینول. و این پلیفینول البته توی فرانسه دوستان مقالات زیادی، من اینم مطالعه کردم که توی فرانسه طول عمر بالا هست و تحقیقاتی کردن به خاطر مصرف در واقع واین هست. واین قرمز، البته واین سفید داریم، واین قرمز داریم به خاطر مصرف واین قرمز. و حالا دلیل این که واین قرمز این کارو میکنه چی؟ به خاطر پلیفینول هست. پس ما تبلیغ واین قرمز نمیکنیم اینجا، تبلیغ داریم ترجمه میکنیم و پلیفینولز اون چیزی هست که تو واین قرمز هست. ممکنه چیزای دیگه هم باشه، حالا توضیحاتشو میده. بنابراین اون چیزی که باعث میشد تا همون کاری که کم کردن مصرف کالری تو بدن رقم میزد این رقم بزنه، پلیفینول هست. پلیفینولز هم همین کارو میکنه. Polyphenols are molecules which give you the red to the red wine. مولکول های هستن پلیفینول ها که رنگ قرمز رو به شراب قرمز میدن. یعنی اون رنگ قرمزه از اون پلیفینول میاد. The dark brown to chocolate. اون دارک براون یا قهوه‌ای تیره رنگ بودن شکلات بازم بابت پلیفینول هست. The green to the green teas. رنگ سبزی که چای سبز داره از پلیفینول میاد. Grapes, apple, onion, peanuts, berry and many other fruit and vegetable are loaded with polyphenols. سبزیجات و میوه‌جات، حالا تو تصویرم دارید می‌بینید، اینها پر از پلیفینول هستن. And resveratrol is one of those molecules found in high concentration in the skin. و رزرو هم یکی از اون مولکول‌هایی است که با غلظت خیلی بالا توی پوست of the red grapes. انگور قرمز یافت میشه. And it's playing a major role in longevity. و نقش خیلی عمده‌ای داره توی بحث طول عمر.
those molecules can activate the sirtuin gene این مولکول ها میتونن، این مولکول هایی که دارید میبینید میتونن تا سیرتوئین رو اکتیو کنن، فعال کنن. ژن سیرتوئین فعال بشه یکی از راهاشو بلد بودیم که آدم گرسنگی بکشه، اما راه دیگه‌اش استفاده از این مولکول هاست، پلیفینول ها، رزوراترول. absence of calorie restriction to بدونی که شما گرسنگی بکشید اینا میتونن بیان و همون کار انجام بدن. repairing genes and then increasing longevity. اینا میتونن ژن ها رو تعمیر بکنن، دی ان ای رو تعمیر بکنن حالا و اینکه طول عمر ما رو افزایش بدن. So what are the health benefits of reserve? حالا مزیت‌های سلامتی که ما از ریزرو میگیریم چه هستن؟ Reserve, increase endurance. Reserve, تحمل بدن و بردباری بدن رو و استقامت بدن رو بالا میبرن. increase the number of energy producing mitochondria in muscle cells. میتوکندری اون ATP که تولید میکنه توی در واقع بافتای مایچه‌ای انرژی رو میبره بالا. در واقع شما خسته نمیشید. انرژی که داره ATP، آدنوزین تریفسفات، ATP که تو بدن تولید میشه و واحد انرژی هست، این افزایش پیدا میکنه و ریزرو این کارو میکنه. کسانی که ریزرو مصرف کردن، یکی از اونها خود من زمانی که شروع کردم اولین بار انرژی فوق العاده ای داشتم و اصلا انرژی انگار تموم نمیشد. هر چقدر فعالیت داشتم، هر چقدر کار انجام میدادم، بازم انرژی داشتم و در واقع به شخص خود من این رو حس کردم. It also enhances muscle strength and reduce muscle fatigue. توان ماهیچه ها رو افزایش میده و خستگی ماهیچه رو میاره پایین. یعنی اگه ماهیچه خسته میشه، فتیگ یعنی خستگی ماهیچه، اونو از بین بره، یه شادابی به ماهیچه میده در واقع. Along with improved coordination. و improved coordination یعنی هماهنگی بین ماهیچه ها رو میبره بالا. Reserve enhance memory. حافظتون رو تقویت میکنه. Much the same way that we lose strength, endurance in our muscle as we age, we also see a gradual decline in memory. همونطوری که زمانی که افراد دارن پیر میشن، ماهیچه هاشون در واقع ضعیفتر میشه، تواناییش کمتر میشه، خسته میشن فلان، همینطور هم توی ذهن انسان همونجوری که سنش میره بالا در واقع کیفیت کارکرد ذهنتون و حافظتون میاد پایین. Reaction time and processing of information. و دو تا چیز داره، یکی توی ریاکشن تایم، توی زمان عکس العملتون، و یکی هم توی پروسس کردن اطلاعات و شما زمان بر میشه براتون، یعنی عکس العملتون ضعیف میشه و پروسس کردن اطلاعات، آنالیز کردن اطلاعات که به این منجر بشه که بفهمید حالا هر چیزی، اون هم زمانش میره بالا. Reserve enhance memory and reaction time. ریزرو حافظه رو قوی میکنه و ریاکشن تایم رو شما رو سریعتر میکنه. Reserve improve fat regulation. Fat regulation یعنی تنظیم چربی تو بدن رو بهتر میکنه ریزرو. In 2005, scientists in Canada and in Chile discovered that resveratrol appears to counter the effects of elevated fatty acid and also slowed sugar absorption. Elevated fatty acid یه سری اسیدهای چرب وقتی که میاد بالا، ریزرو تو آزمایشایی که 2005 توی کانادا و شیلی انجام شده، رزراترول که ماده اصلی ریزرو هست، ثابت شد که این میتونه رگولیت کنه و تنظیم بکنه. همچنین کار دیگه که ریزرو انجام میده، جذب شکر رو توی روده میاره پایین. The intestines. Reserve improve resistance against chronic inflammation. خب خدمتتون عرض کنم که یکی از نکات مهمی که توی جلسات پیش گفتیم، اینفلامیشن خیلی مهم بود، از چیزهایی که دی ان ای رو از بین می‌برد اینفلامیشن بود و راجع به اینفلامیشن یا التهاب صحبت کردیم. زمانی که یه قسمت بدن ما مثلا با چکش میزنید رو انگشتتون باد میکنه، این باد کردن به این میگن اینفلامیشن. حالا ما اینا رو بدن که چکش خوردن اتفاق افتاد و خب شارپ هست، سریع مثلا نشون میده خودش رو، بعدم اوکی میشه، ولی این نوعی از اون داریم به نام کرونیک اینفلامیشن که اون مسئله اصلی است، التهاباتی که درون بدن ما شکل میگیره و اینها کرونیک هستن، آروم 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 انجام میشن، طی مدت زمان انجام میشن، که یکی از دلایل سرطان بود، یکی از دلایل پیری بود، یکی از دلایل مهم برای صدمات
DNA بود. حالا این chronic inflammation، حالا اسمشو بذاریم التهابات مزمن، این التهابات مزمن که فوق‌العاده مخرب هستن و خطرناک، توانایی بدن رو در مقابله با اونا ریزرو بالا میبره و این فوق‌العاده مهمه. از این بابت میگم که راجبش چند تا مقاله خوندم و استطلاعات کسب کردم و چه مسئله مهمی هست. And chronic inflammation in one is one of the leading cause of DNA damage. و میگه اینجا chronic inflammation یا همون التهابات مزمن، یکم التهابات مزمن یک کلمه‌ای هست که علمی هست، باید بدونش مطالعه بکنید، همینجوری نمیشه فهمیدش. برای خود من مدت‌ها سوال بود، ولی یک مسئله بسیار خطرناک هست که توی بدن وقتی ایجاد میشه رسما DNA رو نشونه میره و یه ذره سرطان هست و اینکه لانجویتی یا طول عمر رو میاره پایین که خب ریزرو میتونه اینو در مقابله بکنه و کمک بکنه. Resveratrol has been proven to reduce inflammation at the cellular level. رزراترول ثابت شده که میتونه التهابات رو، این التهابات مزمن رو در سطح سلول درمان بکنه یا بیارتش پایین و در واقع روش کار بکنه، بهترش بکنه. How can we take reserve? چجوری ما میتونیم رزرو استفاده بکنیم؟ Reserve is presented in a gel form, and this gel delivery system is very important because ریزرو به شکل ژل تولید شده و اینکه به شکل ژل تولید شده از لحاظ اینکه چجوری جذب بدن بشه و چجوری ما اینو برسونیم به جایی که باید برسونیم، این ژل بودنش نقش بسزایی داره تو اینکه دلیورد بشه، برسه به جایی که باید برسه. to increase the bioavailability of our ingredient, which means better diffusion to the digestive barrier. کلاً به این معنا که نوع ژل بودنش باعث میشه که راحت تر جذب بشه و ما بتونیم You can take from 1 to 3 sachets a از day 1 تا 3 at ساشه any در روز moment. در هر لحظه و زمانی میتونید استفاده بکنید. دوستان ریزرو هر زمانی در طول روز یا شبان روز میتونید استفاده بکنید از 1 تا 3 ساشه و اینکه The day. To make a long story short, resveratrol is a great discovery. داستان طولانی رو کوتاه بخوایم بکنیم، رزراترول یک کشف استثنایی و فوق‌العاده بوده. And as so often happen with great discovery, the answers turn out to be based on a very simple idea. و همونطور که در اکثر مواقع توی کشف‌های بزرگ این ویژگی وجود داره، پاسخ‌ها یک نکته ساده و خیلی کوچیک دارن، یعنی زیاد پیچیده نیست. By taking natural plant molecules, we can switch genes on and با استفاده از natural plant molecules، مولکول‌های گیاهی طبیعی، مولکول‌هایی که از گیاهان میگیرن به شکل طبیعی، با یه سری از اینها میتونن یه سری ژن‌ها رو خاموش یا روشن میکنن و ما میدونیم 90% ژن‌ها خاموشن. بنابراین پتانسیل زیادی اونجا وجود داره که سریشون رو روشن کنید، اکتیو کنید و این اتفاقات بیفته. و چیزی که توضیح علمی رو که اینجا آقای امزلاگ میدن، میگن که پشت همه اینا یه نکته علمی هست و اینکه شما اینو فهمیدیم، اینو میدونن همه که شما میتونید مولکول‌های طبیعی از گیاهان بگیرید و اینها میتونن وقتی مصرف میکنید اینها میتونن برن ژن‌های ما رو خاموش روشن کنن. به همین سادگی. off to benefit from their anti-inflammatory and و خب وقتی که ما خاموش روشن میکنیم چه اتفاقی میفته؟ ما میتونیم از مزایای آنتی اینفلاماتوری، ضد التهابی اونها، از مزایای ضد یا حالا آنتی اکسیدانی اونها، چون این آنتی اکسیدان از پوست میوه هست و اون پوست میوه‌ای که صحبت کردیم، پوست جوری طراحی شده تو طبیعت که بتونه خاصیت آنتی اکسیدان داشته باشه و ما میتونیم بیایم همون اسم مولکول‌ها رو از اینا بگیریم بریم تو بدن تا ژن‌هایی رو اکتیو بکنه که همون خاصیت آنتی اکسیدانی رو تو بدنمون حالا داشته باشیم. antioxidant, antibacterial, ضد باکتری and blood sugar normalization نرمال کردن قند خون effect, and at the end, live longer. و خب نتیجه همه اینا میشه که ما طولانی‌تر زندگی بکنیم. برای این داستانی که باعث از مولکول‌های طبیعی مثل که از گیاهان گرفته میشه، سری ژن‌ها رو تو بدن اینا فعال میکنن، با استفاده از اون
فعال، وقتی این ژن ها فعال میشن، این خاصیت ها حالا میتونیم داشته باشیم تو بدن که یک ضد التهابی، ضد اکسیداسیون، ضد باکتری، نرمال کردن قند خون. و خب اگه همینا تو بدن ما میزون بشه، نتیجه میشه که ما میتونیم بیشتر عمر بکنیم. Reserve is a very strong cellular level protection. رزرو یک محصولی است که بسیار قدرتمند هست که در سطح سلولی میتونه از شما مراقبت کنه. Against oxidation and free radical damages. در مقابل فری رادیکال ها more immediate, better focus, انرژی بیشتری به ما میده، فوکوس بیشتری به ما میده. concentration. Reserve is great for every one of us. بسیار خوب هست برای My name is تک William تک ما. Amzlaag and I am Generation Young. See you at our next episode. امزلاگ هستم و جنریشن یانگ. شما رو توی اپیزود بعدی Jeunesse. We are redefining youth. اوکی دوستان، ممنون، متشکرم که تو این وبینار شرکت کردید. تا وبینار بعدی همتون رو به خدای بزرگ میسپاریم. خدا نگهدار.